آقا صبح دوستان بسیار بخیر. لنگروز خوابه، زیاد نمیتونم جیغ کنم. خدا شاهد حاجی، بیدار شدم. میزان همیشه میخواین ببینین میزانین یا نه. وقتی سن 30 سالگی رو رد میکنین همیشه باید ببینین که قبلش تو بیدار میشی یا پسرت. اگه دیدی پسرت بیدار شد یعنی اوضاع میزانه. اگه خودت بیدار شدی پسرت ساعت 10 بیدار شد یعنی اوضاع خیته. خیت. سر صدا نکن، سر صبح حوصله شلوغی ندارم دادا. میخوام برم پا بزنم. اگه کرده ببین پا رو بگیر.